بسم الله الرحمن الرحیم. درس امروز ما از چپتر نمبر 8 یک موضوعی که مانده بود. این چپتر برادکاست دومین ورسس کلیژن دومین. امروز میخوانیم اینها را چی هستن اردویشون. برادکاست دومین ورسس کلیژن دومین. برادکاست دومین چی است؟ دومین معنیش ساحه، برادکاست انتشار. مثلا اینمی ساحه اتاق خودش یک دومین است و ما که وقتی صحبت میکنم صدای ما را کلتان میشنوین از یک به هم اینی را میگیم برادکاست، نشر یا انتشار. این را ما میگیم برادکاست دومین. ساحه انتشار چقدر است، تا کجا است، صحیح؟ This is called broadcast domain. یا هم از دمی کابل چنل فرمسال طلوع است، این وقتی که انتشار که میکنه ساحه کابل ما چی میگیره؟ برادکاست میکنه، زیر پوشش میگیره که نمقدر دیتا شود دمی ساحت ترانسفر شود یک به همه. یا هم قسم رادیو شد یا هم شبکه های مخابراتی وقتی دیتا را که سیگنال ها را پخش میکنن از طریق می چیزها پایه ها چی میشه؟ این برادکاست گفته میشه. بر کل سیگنال را آن میکنن، هر کسی از این سیگنال ها چی کنه؟ یوز کنه. That is called broadcast. همون ساحه جا باز چی میگیم ما؟ دومین. این ساحه تا چقدر است و تا موقعیت چقدر است. broadcast domain چی است؟ The area our broadcast will go on, it is called a broadcast domain. تا جایی که یعنی ساحه صدای ما میره یا همی برادکاست ما یا نشریه که پیش میره میره ما چی میگیم؟ broadcast domain. A group of nodes that can access each other within the broadcast. یا هم گروپ از دیوایس ها که در یک ساحه چی کده میتونن با یکی دیگه کمیونیکیت کده میتونن، او را ما چی میگیم؟ او را هم یک برادکاست میگیم یا برادکاست دومین. Everyone sees all frames. جایی که صدای یکی دیگر را بشنون و یکی دیگر را مثلا بشناسن، این را ما چی میگیم؟ برادکاست دومین. اوکی، یک برادکاست دومین گفته میشه. ایناله دمی ساحه فیلحال چقدر برادکاست دومین داریم ما؟ یک دانه برادکاست دومین. ما گپ بزنم کل شما میشنویم، شما هم که گپ بزنیم ما کل ما میشنویم. یک برادکاست دومین. اینال اونو اتاق کس او دیگه برادکاست دومین است. صدای از ما نمیشنویم، صدای ما رو اونا نمیشنون، او دیگه برادکاست دومین. ساحه دیگه است. صحیح است؟ اما قسم اتاق زیرین است، چقدر اتاقی کس یا بیرون، اینها کلشان چیز تا جایی که صدای ما بره صدای ما رو بشنون و پس صدای از اونا رو ما بشنویم، اونم قدر ساحه چی گفته میشه؟ یک برادکاست دومین گفته میشه. مثلا یک هاب، در این هاب ما اینقدر دیوایسز چی کردیم؟ وصل کردیم. پی سی ها هستن 10.0.0.1 10.0.2 و 0.8. هاب ما گفتیم که چه قسم میکنه؟ دیتا را برادکاست میکنه. مثلا اگر اینی دیوایس پینگ کنه 0.0.7 مسیج ازی میره در کجا؟ پیش هاب. پیش هاب که رفت آی پی آدرس سورس هم اینجا موجود است، اینه از خودش. دستینیشن از 7 موجود است، آی پی آدرس های اردوشون موجود است. و دیگه سورس مک آدرس خود ازی هم ثبت است، اما مک آدرس 0.0.7 نمیشناسه. خیلی چی میکنه؟ یک تا مک آدرس برادکاست میمونه، یعنی FFFFF یعنی که برادکاست نمیفهم. F یعنی که نمیفهم. F یا زیاد هم نمیفهم. اما این ما میگیم مانا نداره، نمیفهم مانا نداره. و این مانا که FFF برادکاست مکش نمیفهمه FFF میتن، این را میگیم برادکاست. یعنی می مک جانب مقابل که همیشه شناخته نشه و همیشه FFF میباشه، بازی را میگیم مک چی میکنه؟ برادکاست میکنه. این حال دیگه دیتا که سند میشه چون مک آدرس از او پی سی را نداره دیگه نمیشناسه، چی میکنه؟ دیتا را که سند میکنه حبی را بر کلگی برادکاست میکنه، بر کل سند میکنه. ای را باز ما چی میگیم؟ یک برادکاست دومین. اما قسمی دیگه پی سی که با دیگهش بخواه کنک شوه، اینها هم نمیتونه چی کنن؟ یکی دیگر نمیشناسن، پس برادکاست میشه مسیجایشان. و کار هب هم همی است که مسیجا رو برادکاست میکنه، از یک پی سی گرفت به کلش روان میکنه. غیر از اون پی سی که از پیش آمده دیگه به کلش روان میکنه، از دیگه هم قسم از این طرف اگه آمد به کل از طرف روان میکنه. One broadcast domain. اینجا به نظرتون چند برادکاست دومین است؟ ها؟ چطور دادن است؟ یک برادکاست دومین است. ببینین اینی پی سی بخواه هفته چی کنه؟ اکسس کنه.
آی پیش در میزان خلاص شد. ای پی سی میخواه که 007 پینگ کنه یا او را ببینه چک کنه هست یا نیست. سورس آی پی خودم داره، سورس آی پی مک دستینیشن آی پی هم داره. سورس مک خود داره اما دستینیشن مک نمیشناسه. پس دستینیشن مک چی انتخاب میکنه همیشه؟ FFF2 نمیشناسه دیگه، مجبور برادکاست شود. ای که مسیج میره پیش هب چی میکنه؟ ایره برادکاست میکنه. پیش از دیگه هب که رسید ای هم میشه برادکاستش میکنه و کلگی میرسانه. پس چقدر شد ساحه؟ 1 دانه ساحه شد. 1 broadcast domain. 1 broadcast domain. فهمیدین یا نه؟ یک ساحه است. یک ساحه را تحت پوش قرار داره. امیالی اگه می جای ما کلان باشه، ما یک مایک اگه استفاده کنم، او طرف مردم ما بشنون صدای مرا، ما هم صدایشون رو بشنوم، او هم یک برادکاست دومین گفته میشه. حالا ساحه ما خرد است. تا هر قدر اینا لاین های تی پی تا چقدر فاصله رو میتونن ترانسفر کنن؟ 100. اونا تا 100 متر هم اگر وصل باشن دیوایس ها و تا یک دیوایس کانکت باشن، نتورک هم یکی باشه، اونا رو ما یک برادکاست رو میگیم. خب این رو ببینیم. بار اول وقتی که یک پی سی دیگر پی سی رو میخواد پینگ کنه، پینگ 007 که نمو آخر پی سی آخر است، سورس آی پی دستینیشن آی پی ثبت میشه در پکیجشان و سورس مک از خودش دستینیشن مک خودشون نمیشناسه، FFF میگیره. ایره مسیج که سند میکنه طرف سویچ این حال چه قسم میکنه؟ او هاب بود برادکاست میکنه. سویچ چی میکنه؟ سویچ هم بار اول برادکاست میکنه، چون اول دفعه نمی باشه پیش از ایره نمیشناسه، چون اول دفعه هیچ پی سی رو نمیشناسه. بار اول چی میکنه؟ یم برادکاست میکنه تا که بشناسه کل پی سی ها را. این هم یک برادکاست دومین. سویچ هم یک برادکاست دومین است، خودش یک برادکاست دومین است. اینجا یک هب است، یک سویچ. اینا رو ببینین که چند برادکاست دومین است. صحیح؟ یک پی سی میخواد 007 اکسس کنه، سورس دستینیشن آدرس ثبت است، آی پی آدرس البته، مک آدرس از خودش سورس، دستینیشن مک نمیشناسه. ای که مسیج سند میکنه که برادکاست کنه، چی کنه؟ باید پینگ کنه دیگه 007. سویچ برادکاست میکنه، هب هم میخواستم چی میکنه؟ برادکاست میکنه. پس چی شد این ساعه؟ یک دو برادکاست شد. هم برادکاست. انالی نوت راوتر will stop broadcast. اما راوتر برادکاست نمیکنه مسیج را، صرف سویچ هاب بریج اینها برادکاست میکنن، راوتر برادکاست نمیکنن. راوتر که برادکاست که بگیره دراپش میکنه، نمیمونه. From router interfaces we can't pass a broadcast message. ببینین این حاله ایجا پی سی از میخواه 007 اکسس کنه. خب سورس آی پیش از خودش است و دستینیشن آی پی که 007 است. سورس مک آدرس خودش است، مک آدرس دستینیشن نامعلوم است، او را FFF میگیره. وقتی که مسیج میخواه که بخواه پینگ کنه دیگه 007 به سویچ که رسید، سویچ دیگه برادکاست میکنه، بار اول دیگه نمیشناسه چون مسیج FFF است، باید برادکاست شود. این حاله دیگه چی قرار داره؟ stop I will not pass any broadcast from my interfaces. این میخواست اینی پی سی را چی کنه؟ چک کنه 10.0.0.7 10.0.0.7. این حالی چی میگن؟ نو ما برادکاست رو پیش نمیبرم، من نمیمانم برادکاست رو. خیلی چی میشه؟ اینی قسمت یک برادکاست دومین گفته میشه، ایجا دیگه برادکاست دومین. هر سویچ در هر پورت یک راوتر که وصل است اینمو ساحه یک برادکاست دومین گفته میشه. اینم یک پورت یک راوتر خودش یک برادکاست دومین است. دوش یک سویچ چون وصل میشه یک برادکاست. باز اگر با سویچ دیگه سویچ وصل شود، هر قدر سویچی که در اینجا باشه، مثلا 20 تا باشه 100 تا باشه، اما باز یکی از این که با چی وصل شود، مثلا اینجا یک سویچ دیگه است، این با این وصل است، اینجا هم یک سویچ دیگه است، با این هم وصل است، با این هم این قدر زیاد است. فرض مثال اینها باز کلشان که از یک جای در یک پورت راوتر وصل میشن، بازم یا چی گفته میشن؟ وان برادکاست دومین گفته میشن. هر پورت یک راوتر چی است؟ وان برادکاست دومین است، وان برادکاست دومین هر پورتش. اینجا هم قسم اگر دیگه سویچ باشه با این وصل باشه، بازم یک برادکاست دومین. دیگه هم اگر وصل کنی وان برادکاست دومین، دیگه هم وصل کنی وان برادکاست دومین.
وان برادکاست. چرا که آخرم باز اینها با یکی وصل میشن، با یک پورت راوتر. اگر هر قدر زیاد شود اگر اینی طرف باز با دیگه پورت وصل شود، بازی هیچ دیگه معنا نمیده، غلط است. باید جدا جدا باشن. خب بیره ببینیم این چند برادکاست دومین است؟ یک برادکاست دومین است. بسیار خوب. این چند برادکاست دومین است؟ آفرین، 2 برادکاست دومین است. این تاج چرا داره؟ تاج چرا داره؟ اون یک چیزی هست، سرور نه. ایره باز ما میگیم رود بریج، باز در سایز رو دستی نمیخونه انشاءالله. خب اینجا چند برادکاست دومین است؟ آفرین، 4 برادکاست دومین است. 1 2 3 4. پرکتیس برادکاست دومینز. چند برادکاست دومین است اینجا؟ یک برادکاست دومین است. 1. اینجا چند تا برادکاست دومین است؟ یک. اینجا چند دانه است؟ یک تاست. چون سویچ بریج هر کلشان هر قدر که وصل شون یک برادکاست دومین. چرا که برادکاست میکنن کل از اینا برادکاست میبینیم. این راوتر است. اینجا چند برادکاست دومین است؟ اینا رو بگوییم. یک پورت، یک برادکاست دومین. اینجا دیگه پورت، دیگه برادکاست دومین. اینجا هم دیگه 3، اینجا هم دیگه. اینجا هم یک دانه برادکاست میشه بین از اینا. پس چند دانه است؟ 4 برادکاست. اگرچه هم راوتر است، اما بین راوتر و راوتر هم بین خودشان میکنن، دیتا رو برادکاست میکنن همیشه بین خودشان. تنها از سویچ با سویچ نمیکنن، بین خودشان. اینا رو میخوانیم کولیژن دومین. برادکاست دومین فهمیدین؟ ساحه انتشار. کولیژن دومین چی است؟ collection of devices that all access a shared medium. مجموعه از دیوایس هایی که از یک میدیم استفاده کنه، از یک مسیر. مثلا نمی چیز که یادتان باشه، بس توپولوژی. چند دانه لاین بوده بس توپولوژی؟ چقدر پی سی به اونجا وصل میشد؟ زیاد. و لاین چند دانه بود؟ یک دانه. پس مسیر یکی بود. اونجا چی گفته میشه؟ یک کولیژن دومین. کولیژن دومین یعنی مسیر رفت آمد دیتایشان یکی است، باز اموجه تصادم دیتا هم امکان زیاد داره که او را باید کولیژن میگیم. ساحه تصادم دیتا چی باشه؟ یکی باشه، او را میگن کولیژن دومین. one collision domain. Or collision domain is a group of nodes that can hear each other. مجموعه از دیوایس هایی که یکی دیگر را میشنون و از هم یک مسیر استفاده میکنن. collision domain چی مانا؟ یک مسیر، یک راه. ببین hub. A single hub is one collision domain. hub خودش یک برادکاست دومین هم است، یک collision دومین است. چرا؟ به خاطر که داخل hub مثل یک بس توپولوژی است. hub کدام چیز خاص دیگه نداره. بس توپولوژی رو گرفتن در چی انداختن؟ در یک باکس. In hub there exists only one way for sending and receiving. به خاطر send و receive دیتا که بین دیوایس ها یک مسیر باشه رو میگیم یک one collision domain. At a time only one PC can use this path for transferring its data. در یک وقت یک PC حق ترانسفر داره. دیگه‌شان باید منتظر بشینن. مثلا ببینیم اگر فیزیکال ویو قسم است، در مجموع هاب چه قسم است؟ باکس است و پورت داره. اینا رو شما خود دوکه میخورین، فریب میخورین، اما داخل سیستم داخلیش چی است؟ پورت ها با یک لاین وصل شدن، یک مسیر، جدا جدا نیستن. لاجیکال ویو، او فیزیکال ویوش بود. This is logical view. کلشان از یک مسیر، یک لاین استفاده میکنن. We can see only one way exists for interfaces to connect to each other. Now we will see how data sends and receives in a hub duplex. خب PC میخواد دیتا رو سند کنه. I want send data for 10002. اول یک میخواد با 002 سند کنه. دیگه مسیر سند میکنه، اینا چی میشه؟ از این یک مسیر به یا میره به یا میره، برادکاست میشه. پس چون مسیر یکی از بازی رو ما چی میگیم؟ one collision domain، one broadcast domain، هر دوش یکی.
we see at one time only devices is sender others just receiver. از او خاطر چی گفتم میشه half duplex، چون مسیر یکی است باید از یک جای سند شود، دیگر راه سند ریسیو نیست، از یک جای ریسیو هم شود سند. If at the time second PC sends data دم یک وقت دیگر PC هم بخواد دیتا رو سند کنه and hub will occur collision، در hub باز collision واقع میشه and PCs should again try again. PC باید دیگر دفعه try کنن ببینید در یک وقت دیتا رو سند میکنن دام collision گز باید میره دیتا چون مسیر یکی است. Now again link is empty and PC should try again. مثل که یک قسم دو سرک باشه اول باز اینا بخوایم دم یک مسیر اما خبر نیستن که ایچه دیگه پوز با پوز میخورن. More end station means more collisions. و دیگه باید از کدام پروتکل استفاده میشه؟ CSMA CD. چی مانا؟ collision detector. اما از شروع تا آخر carrier sense multiple access collision detection صرف collision رو detect میکنه avoid کده نمیتونه. صحیح است؟ اما در bus topology یا در hub از چی استفاده میشه؟ از collision detection. در switch باید چی استفاده میشه؟ collision avoidance. از پروتکل collision avoidance CA. ببینیم در hub PC که وقتی دیتا ترانسفر میکنه با کلگی میره on should collision CSMA CD carrier sense multiple access collision detection. CSS carrier sense, MH multiple access, CD collision detection. Note, at a time only one PC is allowed to send data, others will be receivers. Note 2, the PCs check cable by using MAC layer. PC ها اول دفعه دیتا را چی میکنن؟ سند میکنن، اول لاین یک دفعه چک میکنن یا سنس میکنن. If cable is free, the next PC will forward its traffic. اگر کیبل فری بود دیگه PC دیتا را سند میکنن. ببینید the hub. Now see how CSMA CD works. مسیج یک سند میکنه، اول یک دفعه چک میکنه. carrier sense ای هم میخواد که چی کنه؟ سند کنه دیتا را. ای یک سنس میکنه اول. این مسیج بر از این میره. Hey PC3 collision domain link is busy. Please wait. مسیر بیزی است اما صبر که PC سومه. Okay, sure, I will try next time. نفسم. یکی منتظر میشینه یا هر قدری کس. آها. اونها یک چی میکنن؟ یک انتخابات وارد میکنن بینشان. Now I want to send my data. PC سوم. Please wait, I'm going to check the link collision domain whether it is free or not. Sense میکنه یک دفعه. Sure, link is free, you can send your data. Link free است، اینا رو میتونی دیتا را سند کنی. Collision domain. Now in switch collisions are full duplex. Connections are full duplex. وقت خود چی بود؟ connection یکی بود. در hub چی بود؟ simplex بود. صحیح است؟ simplex نه half duplex. یکی باید منتظر میشه، دیگه باید دیتا رو سند میکرد تا کو با خلاص میشه باز ای سند میکرد. ایناله در سویچ قسم از فول دوپلکس است. همزمان هم یک نفر سند هم کرده میتونه و هم میتونه ریسیو هم کنه. او یک ریسیو کرده او هم میتونه سند کنه و هم از دیگه پیسی ریسیو کنه. But still how switch prevents collision. اینها چی تو خیلی collision ندارن. Every interface of port in a switch is a collision domain. ایناله در سویچ باز هر پورتش یک collision domain است. خود پورا سویچ یک broadcast domain اما هر پورتش یک collision domain. صحیح است؟ Now every interface of a switch is a collision domain. ببینید در داخل سویچ مثلا یک سویچ 3 پورت داره، 3 PC وصل است. از هر پورت با دیگه پورت جدا جدا یک سند یک ریسیو لاین وصل است. اینا ببینید از این به PC دوم یعنی با کنکشن یا پورت دوم E1 E2 EM3 از پورت اول و پورت دوم چند دانه لاین وصل است؟ 2 دانه. این سرخ
یکیش به سن یکیش به ریسیو. صحیح؟ از این میبینین یکیش به سن است، اینی که سرخ است سن و ایش که سبز است ریسیو. و از امی پورت به سوم یعنی از پورت یکم به سوم هم یک دانه به خاطر سند است یکیش به ریسیو. این یکیش به خاطر سن یکیش به ریسیو. و از این پورت هم همین شکل یک به یک وصل شده یکیش به سن یکیش به ریسیو. زرد و آبی سن به ریسیو. اینا هر لاین از یک است چی گفته میشه؟ یک کلیژن دومین گفته میشه. یعنی هر پورت سویچ یک کلیژن دومین است. خود یک سویچ باز یک برادکاست دومین است. قبلا چون هب بود یک مسیر بود، اینها یک برادکاست دومین و یک کلیژن دومین. حالا هر پورت یک سویچی است یک کلیژن دومین، خود مکمل سیستمش یک برادکاست دومین. ببینیم دیتا را سند میکنه یونیکاست میشه. چرا؟ خاطر که به هر پی سی جدا جدا یک سند یک ریسیو چی است؟ جدا راه است. هر قدر پی سی هم که وصل شود با همینا جدا جدا راه دارن. برات چی نمیشه؟ کلیژن رخ نمیده، چرا که مسیرشون جدا جداست. میبینین سیستم داخلیشه را سپریت است و در داخل سویچ باز مکادر استیبل است. نظر به او باز سویچ چی میکنه؟ دیوایس ها رو میشناسه، در پی سی که گفته شده بر از امون دیتا را صرف سند میکنه، به جای دیگر دل به خود کار نمیکنه. نظر به مکادر است. پرکتیس کلیژن دومین چند کلیژن دومین داره؟ چون هست یک کلیژن دومین یک مسیر است. و چند دانه برادکاست دومین داره؟ برادکاست دومین هم یکی است. بریج چند برادکاست دومین داره؟ یک دانه. بریج خودش یک برادکاست دومین. چند کلیژن دومین داره؟ بریج است. بریج مثل یک سویچ گفته بودیم چیز است، هر پورتش کس یک کلیژن دومین. هر پورت مثل سویچ واره است. بریج هم هر پورت جدا سند و ریسیو داره. با دیگه پی سی کنکشن که داره سند ریسیو جدا جدا است. مثل هب نیست، یک مسیر نیست در داخل. سویچ این چند برادکاست دومین است؟ برادکاست دومین شم بگین چند دانه است؟ و چند کلیژن دومین است؟ 4 دانه. بالکل صحیح. اینی خودش هب است. 4. اینجا چند برادکاست دومین است؟ 1 2 3 4 برادکاست دومین. و چند کلیژن دومین است؟ حساب کنین. 1 2 3 اینجا هم 4 5 صحیح است. اینی هم چی است؟ اینا رو حساب که 7 دانه است. سیکو 1 2 3 4 5 6 7. کلیژن با این معنی نه که کلیژن انتقال چی میشه صورت میگیره، یعنی دومینش یک کلیژن است، یعنی یک مسیر است. یک مسیر جداگانه است. یک مسیر جداگانه است دوجا امکان نداره بین هر دویشان کس یک سند ریسیو جدا قرار داره. 1 کلیژن دومین. توتال 7 کلیژن دومین. اینجا خب چند دانه برادکاست دومین است؟ چند دانه برادکاست دومین است؟ اینه یک ساحه، این هم 2 ساحه. 2 برادکاست دومین. چند کلیژن دومین است؟ هر لاین جدا جدا اینا رو حساب کنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. نه دیگه. چند برادکاست دومین هستن؟ اینی را یک تا حساب میکنیم. یک لحظه. 1 2 3 4 5 6 7 8 اینی هم 9. اینی را ما یک داره 2 تا حساب کنیم. 9 کلیژن دومین است، یعنی 9 مسیر مختلف است به هر کدامی که وصل شدن. و در مجموع برادکاست که از 2 ساحه است. این قسمت یک نتورک دیگه نتورک. اینجا را بگوین چند برادکاست دومین است و چند
کولیژن دومین. یک برادکاست دومین صحیح است. دیگه هم ای هم دیگه برادکاست دومین، ای هم دیگه، ای هم در مجموع خودش یک برادکاست دومین. توتال چند برادکاست دومین است؟ 1 2 3 4. یعنی 4 پورت راوتر خودش 4 برادکاست دومین. خب دیوایس های رگلیجر میشناسه به این شکل که می باشه همیشه هب است، به این شکل که بود بریج، به این شکل که بود سویچ، به این شکل که بود راوتر. یعنی اوکی. اینجا هم چند نانا برادکاست دومین است؟ برادکاست دومین یک تاست. بریج است نه؟ یک برادکاست دومین. کولیژن دومین چند دانه است؟ 4 کولیژن دومین است. 4 پورت یک بریج، هر پورتش یک کولیژن دومین. در مجموع باز کلش یک برادکاست دومین. صحیح است؟